همدیران عزیز سلام علیکم. 5 آگوست سال 2024 می باشد. قرار داریم در ناحیه ورزوب در جماعت چورباغ در بالای ادرهای دهه چورباغ، دهه چورمغزکن توجیک، چورمغزکن ازبک، درای بدو، درای فونی، خلاصی که به طرف می رود یکی غزل و چوب و ما قرار داریم در باغ اکای سبحان. باغی فایده آور نیست، زمین آبی نیست، آب ندارد. انگورهای دوره شوروی که وینو تیار میکردن هم خیلی شینونده شده است، از این یگان فایده نیست و حاضر دولانه ها بسیار برآمده شدن. 1 هکتار زمین است در اینجا. اکای صبحان با من زنگ زدم، مرا مجبور کردن که خسته رفتیم زمین ببینیم که من پیسته میشنونم و ببین که پیسته باب هست همین زمین یا نه. ما آمده دیدیم زمین پیسته بابی پیسته شنوندن بسیار موافق مقصد است. ما اکای صبحان سلام علیکم. سلام علیکم، خوش آمدید به گروه ما. این چه که شما پیسته شنون شدید، ما شما حتما دستگیری میکنیم. شما میخواهید که در این جای با جای این باغی بفایده پیسته‌زار کنید؟ البته تاکو قریب 40 سال شدگی از گردش برآمدگی خودشم. به هم خاطر میخواهیم که همه سارتای همه ترکی که همون با دستگیری شما پیسته آورده در همینجا همین یک باغ پیسته تشکیل کنیم. یک جهان تشکر که شما بینید که دیلتان چه زنده. باز میخواهید که برای فرزندان بره ها و بعد از خود باغ پیسته مانید. یک جهان به شما تشکر. شما که آب ندارید در اینجا، آبش رو چه میکنیم؟ قطرگی کنیم؟ آبش رو از همه ماشینای آبکشه که از سری کاپرکی چارباغ آب میکشن با همونا گبزلو کرده یک گرفته آورده. همینجا به یک باشکی 10 تانه میمونیم. همون آب آورده در اینجا ریخته آبش تشکیل میکنیم. آبش قطرگی میکنید؟ هر یک پیسته باب میگذارونیم آبی قطرگی خدا خواهد. تربختی گذارونیم هم میشه. تربختی میگذارونیم بخش میمونه میچکد. مالش این کارو آسانش میکنیم. قطرگی میکنیم. اکای صبحان با شما یک جهان تشکر. شما 1 هکتار پیسته 500 دونه پیسته میخرید در اینجا میکنید. یک دلی بزرگی دارید اکای جان. رحمت با شما. این یک نمونه عبرت میشد به همین خلقی که در همینجا زندگانی میکنن. همین باغایی که میبینید هم دیاران عزیز، من همین باغ دیسادید همین باغ است. او انا هوای باغ است. ما باغ انا وای زمین ببینید سرخ است، علافش هم هیچ که نداره است. همینا همش از گردش ماندگی هستند. همین زمینا یگان کس کار نمیکند. من اکای صبحان از همه پیش شده، بعدی من یکم من شدم برای باغ آباد کردن. دویم اکای صبحان در اینجا خدا خواهد پیسته‌زار میکنن و با یک آدم دیگه هست در کل هوایی بحرالعلوم پیسته‌زار کرده. سالی پیسته‌زاری بهم رفتن در کار. انا هم دیاران عزیز یک جهان تشکر. اکای صبحان به شما یک جهان تشکر. ما البته به شما پیسته رو تشکیل کردن میبیاریم. البته ما شما دستگیری میکنیم. کمی مهنت دارد این باغ تازه کردن و پیسته شنوندن. اکنون میانه محکم میبندید ده اکا مالش می. یک جهان تشکر اکا میکنیم. البته پیسته زار میکنیم. هم دیاران عزیز من اکای صبحان عبرت گیرید. زمین های همخیلین اگر جر داشته باشید، زمین های بیکار داشته باشید، حاصل نمیداده باشد، یک درخت های بیکار داشته باشید، اما را پیسته زار کنید. حاصل های بینهایت خوب میگیرید و پولی کلان میگیرید. در پناه خدا باشید.